سلام، صبحگاه به خیر و شادی بر عزیزان گرامی محترم مقتدر. امیدوارم که شاد سخن و حکمت باشید عزیزان. الهی آمین. میخواستم یک سروده براتون بخونم، امیدوارم که لذت ببرید. سخن گویمت تو را ز عشق اله، مرا دریا مدیده هرگز در به چاه و درا. در این جان خالق چنان مجنون مرگم، که تا گرم در به آغوش پرور و بازا بوم ز دیوانه دردم. ز دوری خدا در به این تن افسانه ها سازمت، ز هستی بازا عشق کنم و در به جان آرمت. من خدا را دیوانه ام و ز دیوان اشک سازم، در به جان رضا مشکل گشاها را بیندازم. من عاشق چرا افسون دردم، بنگر که تا هستی بود اشک امام رضا را هم. مردم. روز بخیر تا بعد. خدا نگهدار.